سلام بچه ها، امیدوارم که حالتون خوب باشه. بچه ها کتاب vocabulary for IELTS رو میخوایم شروع کنیم درس بدیم. این جلسه میشه جلسه اولمون. کتاب vocabulary for IELTS یکی از کتاب های خیلی خوب و مهم از منابع IELTS هستش. این کتابیه که شما حتما برای آزمون IELTS، چه آزمون IELTS آکادمیک و چه آزمون آیلتس جنرال باید بخونیدش. بچه این کتاب vocabulary for IELTS 4 تا مهارتتون رو تقویت میکنه. اسپیکینگ، لیسنینگ، رایتینگ و ریدینگتون. من سعی میکنم هر ویدیو 1% از این کتاب رو بدم که حجم ویدیوها هم زیاد سنگین نشه. بچه کلا این کتاب vocabulary for IELTS کتاب سنگین و زمانبری هستش، اما کتاب خیلی خوبیه و شما خیلی چیزا ازش یاد میگیرین. خب توی این ویدیو میخوایم یونیت 1 رو درس بدیم بچه ها. همطورم که گفتم چه برای آزمون آکادمیک و چه برای آزمون آیلتس جنرال هیچ فرقی نمیکنه، برای دوتاش به درد میخوره. خب بچه ها یونیت 1 کتاب vocabulary for IELTS همطور که میبینید در مورد growing up. growing up یعنی بزرگ شدن. خب relationships بچه ها relationships یعنی ارتباطات، رابطه ها. relationships ارتباطات بین افراد و مردم رو معمولاً بین people میگن relationship. families خانواده and early learning یادگیری های زود هنگام. early learning یادگیری های زود هنگام یا اولیه. خب اولش رو میخونم. relationships 1.1 میگه look at the following topics and decide whether you would discuss them about. میگه که به این تاپیک ها نگاه کن و تصمیم بگیر اینکه شما با چه کسی در مورد اینها صحبت میکنی، بحث میکنی. discuss یعنی بحث کردن. خب A your family خانوادتون. B your friends دوستاتون. C a teacher یه معلم. خب 1 a study problem گفته یه مشکل درسی، یه مشکل مطالعه‌ای. a study problem. خب بچه در مورد یه مشکل درسیتون با your family, your friends یا a teacher مشورت میکنید. خب مشخصه در مورد مشکل درسی با یه معلم صحبت میکنید دیگه، میشه a teacher. C. دومی میگه your favorite music موزیک مورد علاقتون. your favorite music موزیک مورد علاقتون. در موردش با کی بحث میکنید؟ your family, your friends, a teacher. خب مشخصه در مورد موزیک مورد علاقتون با your friends دوستاتون صحبت میکنید، یعنی B. 3 buying something expensive خریدن یه چیز گرون. buying something expensive خریدن یه چیز گرون با your family, your friends یا a teacher. خب مشخصه buying something expensive بخواین یه چیز گرون بخرین با family, your family یعنی A مشورت میکنین. 4 the last film you saw میگه که آخرین فیلمی که دیدین. the last film you saw آخرین فیلمی که دیدین. و مشخصه با your friends با دوستاتون در موردش صحبت میکنین. بچه فیلم یا ویدیو مووی، فیلم یا مووی توی زبان بریتیش میگن فیلم، توی امریکن میگن مووی. پس توی بریتیش، زبان بریتیش میگن فیلم، توی امریکن میگن مووی. خب سوال بعد 1.2 بچه این یه لیسنینگه. میگه listen to 4 people talking about the topics above. میگه که 4 نفر هستن که در مورد تاپیک هایی که بالا در موردش صحبت کردیم اونا میان صحبت میکنن. Write the number of the topic 1 to 4 from the list above and the person or people the speakers say they would talk to about this. میگه که این جدول زیری که دارین میبینین به اون لیسنینگ گوش بدین و بنویسین هر کدوم از اینا در مورد چی داره صحبت میکنه. Write the words that helps you decide. میگه که کلماتی رو که به شما کمک کرد که تصمیم بگیرین توی کجای جدول جاش بدین و بنویسین.
خب بچه‌ها اینجا من اون لیسنینگ رو پخش نمی کنم. اون لیسنینگ رو اگر کتاب رو دارین که CD رو هم بهتون دادن، شما باید از روی CD پلی کنین، این لیسنینگ رو گوش بدین. اگر کتاب رو نخریدین اون لیسنینگ ها توی اینترنت هست، سرچ کنین اودیوی این کتاب vocabulary for IELTS رو در بیارین، از روی اون گوش بدین. من اینجا لیسنینگ رو پخش نمی کنم، شما خودتون 2 بار پشت سر هم به اون لیسنینگ گوش بدین تا بفهمین چی میگه و این جدول رو کامل کنین. اما من اینجا لیسنینگ رو پخش میکنم، اما ته کتاب که اون اسکریپتش هستش که نوشته اون لیسنینگ رو من از روی اون براتون میخونم و ترجمه میکنم و نکات مهم بهتون میگم و وقتی که اونو خوندم و کارمون رو انجام دادیم میایم این جدول رو کامل میکنیم با هم دیگه. خب بچه‌ها این متن اون لیسنینگ هست که بهتون گفتم، لیسنینگ اول 1.2. اینجا رکوردینگ اسکریپت ها توی پایان کتاب هستش، اون لیسنینگ ها رو نوشته، صفحه 157. من از روش میخونم. البته شما اول از همه این کار رو نکنید، شما اول لیسنینگ رو خودتون گوش بدین بدون اینکه به این متن مراجعه کنین، ببینین آیا ازش چیزی میفهمین، میتونین اون جدول رو کامل بکنین یا نه، بعد به این مراجعه بکنین. خب فرض میکنیم الان شما لیسنینگ رو گوش دادین، من اینجا از روش براتون میخونم و نکاتون میگم. خب recording A1 اسپیکر A. خب اسپیکر A داره صحبت میکنه، میگه on Mondays. بچه ها دقت کنید، on Mondays، پس برای روزهای هفته Monday, Sunday, Tuesday, Saturday، برای روزهای هفته چه حرف اضافه استفاده میکنیم؟ on Mondays. یه موقع نگین این Mondays ها، اشتباه. preposition یا حرف اضافه روزهای هفته آنه. on Mondays, on Tuesdays, on Wednesdays, on Fridays. خب میگه on Mondays at school. بچه at school یعنی چی؟ یعنی preposition یا حرف اضافه school at. بچه برای یونیورسیتی هم همینه، برای یونیورسیتی یا دانشگاه هم میگیم at university، preposition یا حرف اضافه یونیورسیتی هم at. برای حتی پیش دبستانی، برای تمامی مقاطع ما at به کار میبریم. پیش دبستانی preschooler، at preschooler. یا مثلا برای راهنمایی، برای راهنمایی هم میگیم برای ابتدایی میگیم primary school، at primary school. برای راهنمایی میگیم secondary school، مدرسه راهنمایی at secondary school. پس برای تمامی مقاطع تحصیلی at به کار میبریم بچه‌ها. on Mondays at school a group of us always talk about whatever movies we saw at the weekend. میگه دوشنبه ها on Mondays، دوشنبه ها در مدرسه گروهی از ما a group of us، گروهی از ما always talk about، همیشه صحبت میکنیم در مورد whatever movies. whatever یعنی هرچی، whatever movies هر فیلمی که we saw at the weekend ما در پایان هفته دیدیم. weekend میشه پایان هفته. پس میگه on Mondays at school a group of us always talk about whatever movies we saw at the weekend. on Saturdays بچه ببینید باز on Saturdays، حواستون باشه به حرفای اضافه. on Saturdays I often get together with my classmates and we see all the latest releases together. میگه on Saturdays یعنی شنبه ها I often get together with. بچه get together with یعنی با هم جمع شدن. get together with یعنی با هم جمع شدن. میگه I often get together with my classmates. من اغلب با همکلاسی هم جمع میشیم. classmates یعنی همکلاسی. میگه اغلب با همکلاسی همون جمع میشیم and we see all the latest releases together.
بچه releases یعنی اون چیزایی که منتشر شدن. releases منتشر شدن. latest یعنی آخرین. all the latest releases آخرین نسخه هایی که منتشر شدن together با همدیگه اون آخرین نسخه هایی که منتشر شدن رو میبینیم. I can't remember the last time I saw a film with my parents. میگه من به خاطر نمیارم آخرین باری که یه فیلم رو با خانوادم دیدم. We just don't have much in common anymore. بچه have in common یعنی چیزی رو اشتراک داشتن. have in common یه چیزی رو اشتراک داشتن. میگه we just don't have much in common anymore. میگه ما دیگه هیچ بچه اشتراکی با هم نداریم. هیچ چیزی مشترک نیست بینمون. خب اسپیکر B میگه my parents are both teachers. میگه والدین من هر دوتاشون معلمن. So you would imagine I'd have no trouble at all academically. میگه بنابراین ممکنه شما تصور کنید که من هیچ مشکلی از نظر اکادمیک یعنی از نظر علمی ندارم. academically یعنی از نظر اکادمیک، از نظر علمی. When I was little it was great. میگه من وقتی کوچیک بودم این خیلی خوب بود. Because we had a really great relationship. چون ما رابطه خیلی خوبی با هم داشتیم. بچه great relationship رابطه عالی، رابطه خوب. But nowadays all we seem to do is argue. اما امروزه nowadays این روزها all we seem چیزی که به نظر میرسه همش با هم بحث داریم is argue یعنی جر و بحث کردن. And that causes a lot of conflict between us. و اون باعث میشه باعث میشه a lot of conflict یعنی برخوردهای زیادی بینمون پیش بیاد. between us برخوردهای زیادی جر و بحث و برخوردهای زیادی بینمون پیش بیاد. So I don't really feel I can go to them for help. میگه بنابراین من واقعا حس نمی کنم که من میتونم برای کمک سمت اونا برم. My friends aren't much help either. میگه دوستان منم نمیتونن همچنین کمکی به من بکنن. As they've all got the same problem. چون اونا خودشون مشکل شبیه مشکل منو دارن. Thank goodness I get on really well with my tutor at university. Thank goodness I get on really well with my tutor at university. بچه thank goodness یعنی خدا رو شکر. Thank goodness خدا رو شکر. I get on really well with. بچه get on well with یعنی کنار اومدن. get on well with یا get on with یعنی کنار اومدن. میگه که خدا رو شکر I get on really well من خیلی خوب کنار میام with my tutor at university با معلمم توی دانشگاه. بچه tutor به معلم خصوصی میگن. tutor به معلم خصوصی میگن. She's very approachable. او قابل دسترسه. بچه approachable یعنی قابل دسترس. And if I'm struggling with an assignment. بچه struggling with یعنی درگیر شدن. struggling with یعنی درگیر شدن. میگه اگه من درگیر بشم با an assignment یه مسئله، یه تکلیف، یه مسئله I find her advice really helps me. میگه توصیه‌هاش خیلی به من کمک میکنه. خب اسپیکر C میگه my parents are quite old. میگه والدین من کاملا پیرن. So I feel as though they're out of touch بچه out of touch with the modern world. میگه من احساس میکنم که اونا از دنیای مدرن out of touch یعنی اصلا با دنیای مدرن در ارتباط و در تماس نیستن. out of touch یعنی
اصلا باش در تماس نیستن. They don't seem to have any idea of what things cost. میگه به نظر نمیرسه اونها هیچ ایده‌ای در مورد این داشته باشن که چیزها چقدر ارزش دارن یا قیمت چیزها چقدره. خب I'm hoping to get a car in the next few months. میگه من امیدوارم یه ماشین بخرم در چند ماه آینده. But I'll be taking my older brother along to help. میگه اما من برادرم رو با خودم میبرم که بهم کمک کنه. We used to fight a lot when we were growing up. بچه we used to fight. used to یعنی چی؟ چه زمانی used to رو استفاده میکنیم؟ بچه ها زمانی ما از used to استفاده میکنیم که در گذشته چندین بار یعنی repeatedly, regularly یه کاری رو انجام دادیم اما الان دیگه ترکش کردیم و اون کار رو انجام نمیدیم. پس 2 تا شرط داریم زمانی که میخوایم از used to استفاده بکنیم. اگر در گذشته یه کاری رو انجام دادیم نه یک بار، چندین بار repeatedly, regularly چندین بار یه کاری رو انجام دادیم، این یه شرطش، و الان دیگه انجامش نمیدیم، اینم شرط دوم. یعنی باید در گذشته به کرات انجام داده باشیم و الان دیگه انجامش نمیدیم. در همچین صورتی ما میتونیم از used to استفاده بکنیم. اینجا هم میگه we used to fight a lot یعنی ما در گذشته خیلی با هم fight یعنی با هم میجنگیدیم، با هم دیگه رو اذیت میکردیم، با هم دیگه جنگ و دعوا داشتیم ولی الان دیگه نداریم. خب به همین خاطر از used to استفاده کرده. خب we used to fight a lot when we were growing up زمانی که داشتیم بزرگ میشدیم we were growing up but there's a really close bond between us now. پس used to رو بهتون گفتم چه مواردی استفاده میشه. بچه‌ها توی آزمون آیلتس سعی کنید از used to استفاده کنید. کاربردش هم خیلی ساده است. کاری رو که در گذشته چندین بار انجام میدادین به تکرار انجامش میدادین الان دیگه انجامش نمیدین. این براتون نمره بیاره بچه توی آزمون آیلتس از used to استفاده کنین. خب از بات میخونم. میگه but there's a really close bond between us now. بچه close bond یه کالوکیشنه، دورش خط بکشین. close bond یعنی رابطه. close bond یعنی رابطه نزدیک. bond یعنی رابطه، close bond یعنی رابطه به نزدیک. بچه درست تلفظ کنین close bond نه close. اینو close تلفظ نکنید، این close نیست. close bond یعنی رابطه نزدیکی کالوکیشنه. همونطور هم که میدونید اگر توی آزمون آیلتستون چه توی رایتینگ چه توی اسپیکینگ از کالوکیشن ها استفاده بکنید نمرتون میره بالا. یعنی در واقع اگر آیلتس 7 به بالا میخواین بگیرین حواستون باشه که از کالوکیشن ها باید استفاده بکنید. من هر جا به هر کالوکیشن برسم بهتون میگم. اینجا close bond یه کالوکیشن خیلی خوبه زمانی که داره در مورد ریلیشنشیپ، در مورد فامیلی و در مورد فرندز داره ازتون میپرسه، میتونید این کالوکیشن رو استفاده بکنین. میگه اما الان یه رابطه خیلی نزدیکی بین ما وجود داره. He's already had a few cars, so I'm sure he will be a great help. میگه او تعداد خیلی کمی ماشین داره بنابراین من مطمئنم که او میتونه کمک بزرگی واسه من باشه. Great help میتونه کمک خیلی بزرگی واسه من باشه. خب اسپیکر دی میگه I play the violin and the piano and my granddad is a great cello player. میگه من ویولون و پیانو میزنم و مادر بزرگم granddad مادر بزرگم یه نوازنده ویولون عالیه. بچه cello player میشه نوازنده ویولون. cello player. A lot of my friends at school listen to all the popular bands and singers. میگه تعداد زیادی از دوستام توی مدرسه گوش میدن به باندها و سینگر خواننده های معروف. پاپیولر معروف و مشهور و محبوب میشه پاپیولر. خب but my tastes are totally different. بچه tastes اینجا یعنی سلیقه. taste یعنی سلیقه. میگه my tastes یعنی سلیقه‌های من
are totally different. کاملا متفاوته. پس میخوایم بگین سلیقه من متفاوته، میگه my taste is totally different یا my tastes are totally different. سلیقه من کاملا متفاوته. I prefer classical music and they just don't understand it at all. میگه من ترجیح میدم موزیک کلاسیکو و اونها اصلا از اون نمیفهمن، اونو متوجه نمیشن، نمیفهمنش. Luckily granddad shares my taste. میگه خوشبختانه بچه luckily یعنی خوشبختانه granddad مادر بزرگم سلیقه منو shares my taste سلیقه منو به اشتراک میذاره. So we often buy CDs and talk about them together. ما اغلب CD میخریم و در مورد اونها با هم دیگه صحبت میکنیم. خب بچه ها من لیسنینگ A1A رو واسهتون خوندم، حالا برمیگردیم سوالاتش رو جواب میدیم. خب بچه ها الان میخوایم سوالات 1.2 و رکوردینگ A1 که همین الان لیسنینگش رو واسهتون من خوندم از روی اسکریپتش، اونا رو میخوایم جواب بدیم. الان صفحه 8 رو شما باید بیارین، صفحه 8 تمرین 1.2. خب ما باید با توجه به چیزی که لیسنینگ بود شنیدیم و خوندیمش این جدول رو کامل بکنیم. خب اسپیکر A چی بود؟ اسپیکر A همونی بود که در مورد فیلم صحبت کرد. میگه خودش جواب داده، میگه از کجا متوجه شده در مورد فیلم صحبت کرد؟ اول اینکه گفته کدوم تاپیکه. خب این بالا نگاه کنیم تاپیک 4 دیگه، the last film you saw. خب در مورد فیلم بوده 4. میگه words that helped you. میگه کلماتی که به شما کمک کرد شما بفهمید در مورد این تاپیک داره صحبت میکنه. گفته movies latest releases، یا یکی مووی بهش کمک کرده یکی latest releases. بعد گفته person or people they would talk to. میگه که اشخاصی که اونها میخوان باش صحبت کنن. خب اینجا که گفتیم قبلا گفتیم در مورد با classmates، نه اونجا توی لیسنینگ گفت با classmates یعنی هم کلاسی هام میشینم در موردشون صحبت میکنم. خب اسپیکر B همونی بود که در مورد مشکل درس خوندنش داشت صحبت میکرد که میگفت از والدینم نمیتونم کمکی بگیرم. خب پس در مورد تیچر گفته در مورد کدوم تاپیکه. اگه تاپیک رو نگاه کنیم استادی پرابلم اولیه که گفتیم در مورد مشکل مطالعاتی مشکل درسیش داشت صحبت میکرد، پس این میشه 1. توی تاپیک این میشه 1. خب حالا میگه کلماتی که به شما کمک کردین و بفهمی، یکی اکادمیکلی بود یعنی از نظر علمی گفت من مشکل دارم، یکی توتر بود یعنی معلم خصوصی، گفت من از معلم خصوصی میخوام کمک بگیرم. بعد این دوتا میتونه باشه یکی اکادمیکلی یکی توتر. بعد person or people they would talk to، میگه که شخصی که میخواد در موردش باش صحبت کنه. خب با توتر با معلمش میخواد صحبت بکنه دیگه، با معلم خصوصیش توتر at university. خب C میگه که کدوم در مورد کدوم تاپیک صحبت میکرد. سی همونی بود که در مورد خریدن ماشین میخواست صحبت بکنه. اگه اینا رو نگاه کنیم میشه 3 که گفته buying something expensive. گفت که پدر مادرم در مورد چیزای گرون هیچ اطلاعاتی ندارم و میخوام ماشین بخرم و گفت با برادرم میخوام صحبت بکنم. پس این میشه 3. بعد گفته کلماتی که به شما کمک کرد. کلماتی که بهمون کمک کرد همون کار بود که گفت میخواد ماشین بخره، کاست بود که گفت در مورد این میخوام صحبت کنم که چیزا ارزش چیزا بالاست، اکسپنسیو بود، ایناست. بعد person or people they would talk to گفت با کی میخوام صحبت کنم که گفت با برادرم میخوام صحبت کنم، brother. پس اینجا میشه brother، با برادرش میخواد صحبت کنه. خب اسپیکر دی در مورد چی صحبت کرد؟ اسپیکر دی همونی بود که در مورد ویولون و پیانو صحبت کرد دیگه. پس میشه to your favorite music. خب چه کلماتی به ما کمک کرد که ما فهمیدیم؟ وایولین، پیانو، کلاسیکال میوزیک، CD، اینا همه به ما کمک کرد دیگه. با کی میخواست صحبت کنه؟ با مادر بزرگش میخواست صحبت کنه، granddad or grandmother. اگه بخواید دقیقا چیزی که اونجا شنیدین رو بنویسین میشه granddad. با مادر بزرگش میخواست صحبت بکنه. خب تمرین بعدی 1.3 گفته listen again
and decide which of the speakers A to D the sentences apply to. خب بچه شما باید دوباره به اون متن گوش بدین، به اون لیسنینگ گوش بدین و بگین که کدوم یکی از این متن به کدوم یکی از این A تا D ربط داره. خب من اینجا چون چیز نمیذارم شما باید خودتون گوش کنید، من فقط اینجا تمرین رو حل میکنم. خب وان میگه که The relationship between my brother and me is very close. بچه ها relationship یعنی ارتباط. ببینید گفته relationship between، پس relationship با between به کار میره، ارتباط بینه. relationship between، ارتباط بین my brother and me، برادرم و من is very close، خیلی نزدیکه. خب کدومشون در مورد برادرش صحبت کرد؟ اسپیکر سی بود دیگه، گفت ارتباط خیلی خوبی داریم، قبلا بچه بودیم we used to fight، قبلا بچه بودیم با هم جنگ و جدل میکردیم ولی الان خیلی ارتباطمون نزدیکه و میخوام واسه خریدن ماشین با خودم ببرم. خب میشه سی دیگه. خب دومی میگه I have a lot more in common with my friends than with my family. میگه نقاط مشترک و چیزای مشترک زیادی با دوستام دارم بیشتر از خانوادم. گفته با دوستام نقاط مشترک بیشتری دارم تا خانوادم. خب کدومش بود داشت در مورد این صحبت میکرد؟ اگه نگاه کنیم اسپیکر A داشت در مورد دوستاش صحبت میکرد و میگفت دیگه چیزای مشترک زیادی با خانوادم ندارم و گفت که من اصلا یادم نمیاد آخرین باری که با خانوادم فیلم دیدم و هم دقیقاً having common هم توی اون لسنینگ گفت که من با خانوادم چیز مشترک زیادی ندارم. پس این میشه A. دومی میشه A. خب سومی میگه I have established a close connection with an older member of my family. بچه I have established a close connection. establish یعنی ساختن. میگه من یک close connection رابطه نزدیکی ارتباط نزدیکی رو ساختم با یکی از اعضای بزرگتر خانوادم. خب این کدوم یکی بوده؟ اعضای بزرگتر خانواده‌اش همونی بود که در مورد مادر بزرگش داشت صحبت میکرد دیگه. اسپیکر دی بود که در مورد گرانداد مادر بزرگش صحبت میکرد که با هم دیگه موسیقی گوش میدن و موسیقی میزنن. این میشه دی. پس سومی میشه دی. چهارمی میگه The relationship between my parents and me has broken down. میگه ارتباط بین من و والدینم از بین رفته. has broken down. دیگه ارتباطی بین من و والدینم نیست. کدوم یکی بود؟ اسپیکر بی بود دیگه که گفت که من نمیتونم روشون توی مسائل درسی روشون هیچ حسابی بکنم و من با توتر معلم خصوصی حرف میزنم و اینا. این پس 4 میشه بی. اسپیکر بی. خب تمرین بعدی بچه ها 1.4 کالوکیشنه. بچه کالوکیشن خیلی مهمه توی آزمون آیلتس. شما چه توی اسپیکینگ آیلتس، چه توی رایتینگ آیلتس، چه آزمون آیلتس آکادمیک، چه آزمون آیلتس جنرال، باید از کالوکیشن ها خیلی زیاد استفاده بکنید. حواستون باشه بهش. این تمرین هم در مورد کالوکیشن ها صحبت میکنه. خیلی دقت کنید. میگه use words and phrases from the recording and statements in 1.3 to complete the sentences. خب اولی رو میخونم. 1. My sister and I. بچه حواستون باشه میخوایم بگین من و خواهرم برعکس فارسیه. نمیگین I and my sister. برعکس همیشه باید طرف مقابل رو اول بگین. My sister and I. My brother and I. My parents and I. همیشه میخوایم بگین من و فلانی، اول اون فلانی رو باید بگین تو زبان انگلیسی. اینجا هم گفته my sister and I. من و خواهرم و من یا من و خواهرم have totally different tastes. سلایق کاملا متفاوتی با هم دیگه داریم. In fact در واقع در حقیقت we don't have much blah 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 at all. In fact we don't have much blah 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 at all. خب جای خالی چیه؟ اینو دقیقاً توی لیسنینگ هم گوش کردیم. گفتیم have in common. درسته؟ گفتیم چیزای اشتراک زیادی نداریم، چیزای مشترک زیادی با هم نداریم. پس اینجا باید بگیم in fact we don't have much in common at all. ما اشتراکات زیادی با هم نداریم. We don't have much in common
at all. خب بچه این کالوکیشن دیگه. have in common یا کالوکیشنه، حفظش کنین. واسه اینکه بگیم من با کسی اشتراک زیادی ندارم، ارتباط زیادی ندارم، چیزای مشترک زیادی نداریم، باید بگین have in common. اگه بگین چیزای مشترک زیادی ندارم که منفیش میکنین، میگین don't have in common. اوکی، این یه کالوکیشن. خب تو there is a very close blah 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 between a mother and a newborn baby. بچه newborn baby یعنی نوزاد. newborn تازه متولد شده که بهش میگیم نوزاد. پس میگه که there is a very close blah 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 between a mother and a newborn baby. وقتی close رو آورده و یک مادر و فرزند، خب ارتباط نزدیکی بینشون هست دیگه. ارتباط نزدیک رو گفتیم چی؟ توی لیسنینگ هم داشتیم close bond که گفتم کالوکیشنه بچه ها. close bond یه کالوکیشنه، یعنی ارتباط نزدیک، رابطه نزدیک. پس میشه there is a very close bond between a mother and a newborn baby. میگه یه ارتباط نزدیکی بین یه مادر و یه بچه وجود داره. پس این هم کالوکیشنش شد close bond، ارتباط نزدیک، رابطه نزدیک. 3. It is important to blah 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 a good working relationship blah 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 your work colleagues. میگه it is important to، خب میگه که مهمه که چیکار کنی؟ یه رابطه کاری خوب. a good working relationship. یه رابطه کاری خوب رو چیکار میکنن؟ میسازن. یه رابطه کاری خوب رو میسازن. پس میگیم it is important to establish a good working relationship. بچه establish a relationship یه کالوکیشنه. establish a relationship یعنی ساختن یه رابطه. establish a relationship یعنی ساختن رابطه، این یه کالوکیشنه، حواستون باشه. establish a relationship. حالا بینش a good working هم آورده، ولی کالوکیشنش establish a relationship. میگه it is important to establish a good working relationship, develop with your work colleagues. work colleagues یعنی همکاران. work colleagues یعنی همکارانت. میگه که خیلی مهمه که یه رابطه کاری خوب و توسعه بدی با همکارانت. develop with، پس جای خالی دوم میشه develop with، توسعه بدی با همکارانت. 4 رو میخونم. میگه a relationship can easily blah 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 if you don't work at it. میگه یه ارتباط میتونه به سادگی چی بشه اگه روش کار نکنی؟ از بین بره. درسته؟ یه ارتباط میتونه به سادگی از بین بره اگه روش کار نکنی. پس 4 میشه a relationship can easily break down if you don't work at it. اینم توی متنمون داشتیم break down. A relationship can easily break down if you don't work at it. یه رابطه میتونه به سادگی از بین بره اگه شما روش کار نکنی. خب 5 میگه I really admire the relationship blah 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 my mother and my grandmother. میگه من واقعا تحسین میکنم ارتباط بین مادر بزرگ و مادرم رو. خب بین چی میشه؟ اون بالا هم گفتیم relationship between. پس اینم یه کالوکیشن دیگه بچه، حواستون باشه relationship با between به کار میبریم. relationship between. I really admire the relationship between my mother and my grandmother. خب 6 there can be a lot of blah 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 between teenagers and their parents. میگه چیه زیادی بین تینیجر، نوجوانان و والدینشون وجود داره؟ خب بین نوجوان و والدین معمولا برخورد و کشمکش وجود داره دیگه. کلمه‌ای که براش یاد گرفتیم چی بود؟ conflict. پس میگه شیشمی 6 there can be a lot of conflicts between teenagers and their parents. میگه بچه پس اینجا کالوکیشنش conflicts betweenه. پس کلمه‌ای که با conflicts به کار میره between. conflicts between relationship between. شیشمی میگه there can be a lot of conflicts between teenagers and their parents. میگه برخوردهای زیادی، کشمکش‌های زیادی بین نوجوانان و والدینشون وجود داره.
خب بچه ها اینجا این باکس رو میبینید نوشته vocabulary note. این vocabulary note ها خیلی مهمن، همیشه بخونیدشون. خب این در مورد چی صحبت کرده؟ این اومده این vocabulary note در مورد پسوند هود صحبت کرده. بچه ها زمانی که پسوند هود به یک کلمه میچسبه یا به یه مرحله از زندگی اشاره میکنه یا به یه حالت اشاره میکنه. خب حالا یعنی چی؟ مثلا ما کلمه‌ای داریم به نام adult یعنی بزرگسال، یعنی بالغ. اگه هود بهش بچسبه میشه adulthood یعنی بزرگسالی. پس این یه مرحله از زندگی دیگه، یه استیج از زندگیه. adult یعنی بالغ یعنی بزرگسال، adulthood یعنی بزرگسالی. پس این یه مرحله از زندگیه. اما اگر به کلمه‌ای بچسبه مثل چی؟ brother. اگه به brother بچسبه، brother یعنی برادر. اگه هود به brother بچسبه میشه brotherhood، میشه برادری، میشه یه حالت. پس brother هود بهش بچسبه میشه brotherhood یعنی برادری که یه حالته. اگه به father بچسبه، father یعنی پدر، میشه fatherhood یعنی پدری، یه حالته. حواستون باشه پدری یه حالت fatherhood. پس هود اگه به یه کلمه بچسبه یا به یه مرحله از زندگی اشاره میکنه یا به یه حالت اشاره میکنه. adulthood، brotherhood، fatherhood. این vocabulary note در مورد هود بود، حواستون باشه. خب بچه صفحه 8 تموم شد، میریم صفحه 9 رو کار کنیم. خب صفحه 9 families and early learning میگه خانواده ها و یادگیری های زود هنگام. خب بچه اینجا یه ریدینگ داریم. گفتم این کتاب vocabulary for IELTS همه مهارت های شما رو تقویت میکنه. ریدینگ، رایتینگ، اسپیکینگ، لیسنینگ. اینجا یه دونه ریدینگ داریم، میخوایم با همین ریدینگ رو بخونیم و کلمات جدید رو یاد بگیریم. 2.1 Scan the text below and underline these words. بچه گفته این متن رو اسکن کنید. اسکن کردن به این صورت نیست که متن رو بخونید، ولی اینجا چون من میخوام اینو به شما درس بدم، من اینو میخونم و ترجمه میکنم، کلماتش هم بهتون میگم. حالا توی ویدیوهای بعدی بهتون میگم اسکن کردن توی ریدینگ یعنی چی. خب کلماتون بخونم. میگه که rewarding. بچه rewarding یعنی پاداش، یعنی با ارزش، یه چیز با ارزش، یه چیزی که پاداش داره. rewarding با ارزش. sibling. بچه sibling یعنی خواهر و برادر. sibling یعنی یا خواهر یا برادر. siblings یعنی خواهرها و برادرها. پس sibling یعنی یا خواهر یا برادر. siblings یعنی خواهرها و برادرها. پس به خواهر و برادر میگن sibling. relate. بچه relate یعنی مربوط بودن، ارتباط داشتن. relate. accommodating. بچه accommodating یعنی جا دادن، یعنی تطبیق دادن. accommodating یعنی جا دادن. adolescence. بچه adolescence یعنی بلوغ، یعنی نوجوانی. adolescence بلوغ، نوجوانی. interaction رابطه. interaction رابطه. nurture یعنی پرورش دادن. nurture یعنی پرورش دادن. خب متن ریدینگ رو میخونم. میگه study links early friendships with high quality sibling relationships. بچه ها early همیشه معنی زود و اولیه و زود هنگام نمیده. بعضی وقتا معنی قدیم بودن رو هم میده، چیزی که مربوط به قدیمه. اینجا گفته early friendships یعنی دوستی های قدیمی. early اینجا منظور اون رابطه های قدیمی، اون چیزهای قدیمی. پس همیشه early به معنی زود و اولیه نیست، به معنی چیزایی که در مورد قدیمم بوده هست. اینجا میگه early friendships یعنی دوستی های اون قدیمی، دوستی های اون زود، اون خیلی وقت پیش، دوستی های قدیمی.
with high quality یعنی کیفیت بالا. high quality یعنی کیفیت بالا. high quality sibling relationships. sibling گفتیم یعنی خواهر و برادر. relationship ارتباط بین خواهر و برادر. high quality میگه ارتباطات با کیفیت بین خواهر و برادری. خب میگه children who experience a rewarding friendship. بچه ها rewarding friendship یه کالوکیشنه. rewarding friendship یه کالوکیشنه. گفتم بهتون توی آزمون آیلتس هم توی اسپیکینگ آیلتس و هم توی رایتینگ آیلتس باید کالوکیشن استفاده کنیم که نمره خوبی بگیریم که آیلتس 7 به بالا بگیریم. اگه آیلتس 7 به بالا میخواین باید کالوکیشن زیادی استفاده کنیم. دور rewarding friendship خط بکشین. یه کالوکیشنه یعنی دوستی های با ارزش. rewarding friendship یعنی دوستی با ارزش. میگه children who experience a rewarding friendship before the birth of a sibling. میگه بچه هایی که یه دوستی با ارزش رو تجربه میکنن قبل از تولد یک خواهر یا برادر before the birth of a sibling قبل از تولد یک خواهر یا یک برادر are likely to have a better relationship with that brother or sister. بچه are likely to have. بچه این یه ساختاره. are likely to have این یه ساختاره. to be plus likely to do something. این یه ساختاره. فعل to be میاد. likely to میاد. بعد do something. این یه ساختاره. اینجا میگه are likely to have. مثلا میگیم I am likely to be here. یعنی چی؟ یعنی احتمال داره که اینجا باشم. She's likely to leave. احتمال داره که ترک کنه اینجا رو. They are likely to come. احتمال داره که بیان اینجا. It's likely to fall. احتمال داره که بیفته. مثلا اون گلدون احتمال داره که بیفته. It's likely to fall. احتمال داره که بیفته. پس این یه ساختاره. To be فعل to be میاریم. likely to میاریم. بعد do something. خب دورش خط بکشید. این هم یه ساختار خیلی خوبه. میگه که are likely to have a better relationship یعنی احتمال داره better relationship رابطه بهتری داشته باشن with that brother and sister با اون برادر یا خواهرشون that endures بچه endures یعنی تحمل کردن endures throughout بچه throughout یعنی در سراسره throughout در سراسره their childhood دوران کودکیشون childhood دوران کودکی said Laura Cramer in a University of Illinois study published in December's Journal of Family Psychology. خب این اسم دانشگاه رو گفته، اسم اون شخص رو گفته، اسم جورنال یا مجله رو گفته مجله روانشناسی خانواده سایکولوژی. خب بچه ببینید حرف تمامی اون کلمات رو بزرگ نوشته چون اول اون کراما که اسم بعد یونیورسیتی رو بزرگ نوشته بعد اسم اون مطالعه رو نوشته اسم مجله رو نوشته تمام اینا حرف اولشون با حرف بزرگ نوشته شده چون همشون اسمن حواستون باشه خب میگه when early friendships are successful وقتی دوستی های قدیمی موفقیت آمیزن young children get the chance to master sophisticated social and emotional skills. بچه young children یعنی همون نوجوانان یعنی بچه های کم سن و سال young children یعنی بچه های کم سن و سال نوجوانان get the chance to بچه get the chance یعنی این شانس رو پیدا میکنن get the chance این شانس رو دارن get the chance این شانس رو دارن to master sophisticated social and emotional skills بچه master یعنی استاد شدن میگه این شانس رو دارن که استاد بشن توی مهارت‌های عاطفی و اجتماعی sophisticated یعنی پیچیده یعنی حرفه‌ای بچه دقت کنید مستر یعنی استاد شدن بعدش چی استفاده شده؟ بعدش خود کلمه استفاده شده هیچ پرپوزیشن یا حرف اضافه‌ای نداره
بعد از master بچه preposition یا حرف اضافه استفاده نکنید. To master sophisticated social and emotional skills. اگه اینو حذف کنیم میشه to master skills، برای استاد شدن تو مهارت ها. To master skills هیچ حرف اضافه ای نداره. نیاین بگین master in، همونطور که توی فارسی میگیم استاد شدن در یه چیزی، انگلیسی در نداره ها، to master in نداره ها. توی فارسی میگیم استاد شدن در یه چیزی، توی انگلیسی میخواین بگین توی چیزی استاد شدین میگین to master something، اون چیزو میگین، هیچ حرف اضافه ای نداره. حواستون باشه. To master sophisticated social and emotional skills. بچه sophisticated یعنی پیچیده، یعنی حرفه‌ای. در مورد یه چیز که استفاده میشه پیچیده و حرفه‌ای. اما اگر در مورد انسان sophisticated رو به کار ببری یعنی یه انسان ماهر، یه انسان خبره. پس حواستون باشه sophisticated در مورد انسان خواستیم به کار ببرین یعنی یه انسان خبره، یه انسان ماهر. اما در مورد مثلا اینجا skills استفاده کرده، در مورد یک چیز خواستین استفاده کنین یعنی اون چیز پیچیده است، اون چیز حرفه‌ایه. خب گفته even more than they do with a parent. When parents relate to a child. When parents relate to a child یعنی چی؟ یعنی وقتی که والدین با یه child، با یه کودک رابطه برقرار میکنن. relate to یعنی رابطه برقرار کردن. When parents relate to a child وقتی parents والدین رابطه برقرار میکنن با یه child، با یه بچه، they do a lot of the work. اونا کار زیادی انجام میدن. Figuring out what the child needs. Figuring out یعنی میفهمن. Figure out یعنی فهمیدن. Figuring out میفهمن what the child needs. نیازهای کودک رو میفهمن. And then accommodating those needs. Says Karama. خب بچه accommodating the needs، بچه accommodate need خودش یه کالوکیشنه یعنی برآورده کردن نیاز. accommodate needs یعنی کالوکیشنه یعنی برآورده کردن نیاز. میگه و سپس نیاز اونها رو برآورده میکنن. However, this is not usually the case when two children are interacting. خب پاراگراف بعدی رو میخونم. میگه the research showed that the benefits of early friendships are long lasting. بچه long lasting یعنی پایدار، یعنی خیلی طول میکشه. long lasting پایداره، طول کشیده. میگه تحقیقات نشون داده که فواید دوستی های قدیمی خیلی طول میکشه. Children who had a positive relationship. بچه ببینید positive relationship، پس relationship با positive هم استفاده میشه یعنی یعنی رابطه های مثبت. positive relationship رابطه های مثبت. Children who had a positive relationship with a best friend before the birth of a sibling. با بهترین دوستشون قبل از تولد یه خواهر یا برادر. Ultimately بچه ultimately یعنی در نهایت. Ultimately در نهایت had a good relationship with their sibling. میگه یه رابطه خیلی خوبی دارن. بچه good relationship هم یه کالوکیشن ها. good relationship هم یه کالوکیشن، حواستون باشه. یه رابطه خوبی با اون خواهر برادرشون دارن، با اون خواهر برادرش دارن. That lasted throughout adolescence که طول کشیده در سراسر دوران نوجوانیشون. adolescence نوجوانی. Karama said. And children who as preschoolers. بچه preschoolers یعنی پیش دبستانی ها. preschooler پیش دبستانی، school یعنی دبستان، preschooler پیش دبستانی. و بچه هایی که به عنوان پیش دبستانی هستن were able to coordinate play with a friend. بچه coordinate play یعنی چی؟ بچه coordinate یعنی به تنهایی یعنی هماهنگ کردن. coordinate play یعنی یه بازی رو ترتیب دادن. میگه قادر بودن یه بازی رو ترتیب بدن. coordinate play with a friend، باید با دوستشون یه بازی رو ترتیب بدن. manage conflicts
اون برخوردها و جر و بحثا و جنگ و جدلا رو منیج کنن، مدیریت کنن. And keep an interaction positive in tone were most likely as teenagers. بچه keep an interaction positive in tone. تون یعنی لحن بچه ها. تون یعنی لحن. میگه یه لحن positive in tone، یه لحن مثبتی رو توی روابطشون داشته باشن. Were most likely as teenagers to avoid the negative sibling interaction. برای اینکه جلوگیری کنن از اون روابط خواهر برادری منفی. That can sometimes launch children on a path of antisocial behavior. بچه ها launch children on a path of یه ساختاره. launch children on a path of ساختارش به این صورت launch somebody on a path of بعد اون مسیر رو میگی. launch somebody on a path of بعد مسیر رو میگی. یعنی چی؟ یعنی کسی رو در مسیر قرار دادن. یه شخصی رو، یه کسی رو در یه مسیر قرار دادن. اینجا میگه launch children on a path of antisocial behavior. میگه بچه ها رو در مسیر رفتارهای آنتی سوشال، ضد اجتماعی قرار دادن. She added خب From birth parents can nurture and help develop these social competencies. میگه که از تولد والدین میتونن نرچر پرورش بدن و and help develop these social competencies or skills. competencies که گفته سینونیمش هم skills دیگه، یعنی شایستگی، یعنی صلاحیت. گفته والدین میتونن پرورش بدن و کمک بکنن develop به گسترش این صلاحیت ها و شایستگی های اجتماعی by making eye contact ارتباط چشمی ارتباط چشمی with their babies با بچه هاشون. offering toys اون اسباب بازی ها رو پیشنهاد دادن، اون اسباب بازی ها رو بهشون دادن. offer یعنی پیشنهاد دادن. and playing with them she said و بازی کردن با اونها. خب بچه ها این یه ریدینگ خیلی خوب بود، خیلی کالوکیشن یاد گرفتین، خیلی کلمات جدید یاد گرفتین. حالا سوال بعد تمرین همین ریدینگه. خب 2.2 این تمرین رو میخوایم حل کنیم. میگه read the text and match the words you have underlined to the following definitions. خب با توجه به متن ریدینگی که الان خوندیم میخوایم این تمرین رو حل کنیم. 1 میگه help someone or something develop and grow. help someone or something develop and grow. خب بچه ها گفته کمک کردن به شخص یا چیزی که رشد کنه، توسعه پیدا کنه، رشد کنه. خب کلمه‌ای که داشتیم چی بود؟ nurture یعنی پرورش دادن. پس 1 میشه nurture پرورش دادن. 2 agreeing to a demand. agreeing to a demand یعنی موافقت کردن با یه تقاضا. چه کلمه ای داشتیم؟ موافقت کردن با یه تقاضا بود. میشه accommodating. accommodate گفتیم اون بالا گفتیم accommodate needs نیازها رو برآورده کردن. اینجا پس تو میشه accommodating. 3 گفته brother or sister. خب کلمه شو داشتیم دیگه sibling. brother or sister. بچه حواستون باشه گفته brother or sister میشه sibling. اما اگه میگفت brothers یا sisters میشد siblings. حواستون به اینا باشه، اسم جمع میگیره. brother or sister میشه sibling. 4 چی میشه؟ 4 respond to somebody. بچه ها respond to somebody میشه چی؟ relate. پس 4 میشه relate. 5 the stage between childhood and adulthood
میگه بین childhood و adulthood چیه؟ بین کودکی و بزرگسالی. خب میشه نوجوانی دیگه، میشه adolescence. پس 5 میشه adolescence. 6 giving a lot of pleasure. giving a lot of pleasure چی میشه؟ rewarding. 7 communication چی میشه؟ میشه interaction. 7 communication میشه interaction. خب بچه یه vocabulary نوت داریم. بهتون گفتم توی کتاب vocabulary for IELTS vocabulary نوت ها خیلی مهمن. میخونیمش. میگه look for familiar words in longer words to work out their meaning. For example, correlation میگه one thing is linked with another. بچه ها داره در مورد این صحبت میکنه. میگه پیشوند کو که قبل از یک کلمه بیاد گفته one thing is linked with another یعنی با هم دیگه. پیشوند کو که قبل از هر چیزی بیاد یعنی با هم دیگه، اون چیز با هم دیگه. ولی بعدش رو نگاه کنید interrelated. ولی inter که بیاد the relationship between two or more things دیگه با همدیگه نیست، بین همدیگه است. پس کو پیشوند کو که میاد یعنی با همدیگه، اینتر پیشوند اینتر که میاد یعنی بینشون. گفته اینجا interrelated یعنی the relationship between two or more things. خب گفته the prefix co مثل correlation, cooperate often means with or together یعنی با هم دیگه. پس گفته prefix co یعنی پیشوند co معمولاً به این معنیه together یعنی با هم دیگه، with با هم دیگه. The prefix inter مثل interact or intercity often means between. inter یعنی بینشون، interact, intercity یعنی بین شهری. پس co یعنی با هم دیگه، inter یعنی بین. خب اینم از vocabulary note. خب بچه 2.3 تمرینی که داره دقیقاً تمرینش سوال ریدینگ آزمون آیلتسه. یکی از مدل‌های سوال‌های آزمون آیلتس توی ریدینگ این مدلی ترو فالسه. یعنی شما متن رو میخونین بعد اینجا ازتون سوال میپرسه و شما با ترو یا فالس باید جواب بدین. میگه read the text again and say whether these sentences are true or false. Underline the part of the text that gave you your answer. خب من میخونم سوال اول. 1. If young children have good friends, then they will have a good relationship with their brother or sister. میگه اگه بچه های کم سن و سال دوستی های خوبی داشته باشن بعدش روابط خوبی با برادر یا خواهرشون دارن. طبق متنی که ما خوندیم این جمله تروه دیگه، درسته. ما هم توی متن خوندیم اگه دوستی های خوبی داشته باشن قبل از تولد خواهر یا برادر بعدن ریلیشنشیپ خوبی هم دارن با اون خواهر یا برادر. پس وان ترو میشه، جمله اول تروه، درسته. بچه‌ها این مدل ترو یا فالس ها سوالی که ازتون اینجا، جمله‌ای که ازتون اینجا میخواد و مینویسه باید عیناً توی متن وجود داشته باشه. توی متن ما عیناً به این اشاره شده بود که اگه بچه‌ها قبل از تولد خواهر یا برادرشون یه دوستی داشته باشن با اون خواهر یا برادرم دوستی خوبی دارن. پس حواستون باشه توی ترو فالس ها توی ریدینگ آیلتس باید عیناً اون جمله و اون مفهوم وجود داشته باشه توی متنتون. خب تو میگه parents help their children develop more social and emotional skills than friends do. میگه که والدین کمک بیشتری میکنن به بچه ها در مورد توسعه اون مهارت های اجتماعی و عاطفیشون نسبت به دوستاشون کمک بیشتری میکنن. خب این فالسه بچه ها. ما توی متن خوندیم که parents اونقدر نمیتونن نسبت به دوستاشون در مورد توسعه مهارت‌های اجتماعی و عاطفی کمک زیادی بکنن. خب پس این میشه فالس. 3 چی میشه؟ میگه friends will give you what you want more often than your parents do. گفته
دوستان چیزایی که شما نیاز دارین رو بیشتر از والدینتون به شما میدن. خب این فالسه دیگه. ما گفتیم والدین هستن که نیازهای شما رو برآورده میکنن دیگه، نه دوستان. پس این فالسه. For teenagers who fight with their brothers or sisters may behave in a way that is socially unacceptable. میگه که نوجوانانی که با خواهر یا برادرشون دعوا میکنن ممکنه این رفتارشون چیزی باشه که از نظر اجتماعی unacceptable باشه، یعنی پذیرفته شده نباشه. خب این trueه دیگه، عیناً توی متن اومده trueه. 5. If parents play with their children more, then they will learn how to be more sociable. گفته اگه والدین با بچه هاشون بیشتر بازی کنن، play with their children more، بیشتر بازی کنن، اونها یاد میگیرن که چجوری سوشیبل، اجتماعی باشن. خب این trueه، عیناً توی متن این جمله اومده بود. پس این trueه. 5 هم trueه. خب صفحه 9 تموم شد. میریم صفحه بعدی که صفحه 10. خب بچه 2.4 گفته a lot of words connected with families and relationships can also be used in a different context. Complete the sentences with a word from the box. گفته که خیلی از کلمات میچسبن به فامیلی و ریلیشنشیپ. یعنی چی؟ یعنی همون کالوکیشن. کلماتی که میچسبن کالوکیشن دیگه که میخوایم اینجا استفادهشون کنیم. این کلمات هم که توی باکسه. گفته adopt یعنی به فرزندی قبول کردن. adopt به فرزندی قبول کردن. nurture یعنی پرورش دادن. relationship یعنی ارتباط. conflict یعنی برخورد، جنگ و دعوا، بحث، برخورد. related یعنی مرتبط بودن. relative یعنی خویشاوند، فامیل، اقوام. relative. family یعنی خانواده. relation هم که یعنی ارتباط. خب بچه ها من یکو میخونم. 1 میگه the wolf یعنی گرگ. wolf یعنی گرگ. the wolf is a member of the dog لاب لاب لاب. میگه گرگ یه عضو از چیه سگه؟ یه عضو از خانواده سگه. پس میشه the wolf is a member of the dog family. پس 1 میشه family. The wolf is a member of the dog family. گرگ یه عضو از خانواده سگه. 2. The company decided to blah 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 a new approach to staff recruitment. بچه recruitment یعنی استخدام. recruitment یعنی staff recruitment استخدام کارمند. staff یعنی کارمند. recruitment یعنی استخدام. میگه که کمپانی تصمیم گرفت یه رویکرد جدید رو برای استخدام کارمندان چیکار کنه؟ بپذیره. درسته؟ پذیرفتن. اینجا کدوم کلمه پذیرفتن بود؟ adopt یعنی پذیرفتن. پس 2 میشه the company decided to adopt a new approach to staff recruitment. خب 3 میگه the study found a strong blah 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 between a lack of friends and sibling rivalry. بچه sibling rivalry یعنی رقابت خواهر و برادری، چشم و همچشمی خواهر و برادری. بچه اینو حفظ کنید. sibling rivalry یه کالوکیشنه و خیلی هم توی آزمون آیلتس نمره بیاره. همینجا حفظش کنید. sibling rivalry یعنی رقابت خواهر و برادری، چشم و همچشمی خواهر و برادری. sibling rivalry. میگه که مطالعات نشون میده که یه چیه strong محکمی بین lack of friends. lack یعنی عدم، یعنی فقدان. lack of friends یعنی کسی که دوستی نداره. lack of friends عدم داشتن دوست. and sibling rivalry یعنی چشم و همچشمی خواهر و برادری وجود داره. یه چیز قوی وجود داره و مشخصه یه ارتباط قوی وجود داره، یه رابطه قوی وجود داره. پس 3 میشه the study found a strong relationship between a lack of friends and sibling rivalry. پس میشه relationship. a strong relationship. این یه کالوکیشن بچه ها. strong relationship. 4. Whether you think the price of goods is high is blah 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 to the amount of money you earn. میگه قیمت کالایی که بالاه چیه؟ به
مقدار پولی که شما به دست میاری خب مربوطه دیگه، میگه اون قیمت کالایی که بالای مربوطه به مقدار پولی که شما به دست میاری. پس 4 میشه whether you think the price of goods is high is relative to the amount of money you earn. 5 میگه studies have shown that stress in adulthood can be blah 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 to an unhappy childhood. میگه مطالعات نشون میگه استرس در بزرگسالی میتونه چی باشه؟ به یه دوران بچگی unhappy چی باشه؟ خب باید مرتبط باشه دیگه. Studies have shown that stress in adulthood can be related to an unhappy childhood. خب 6 رو میخونم. Good teachers identify the talents of their students and blah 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 them. گفتم معلمای خوب تشخیص میدن، identify تشخیص میدن، the talents استعداد، بچه talent یعنی استعداد دانش آموزانشون رو و چیکار میکنن اونها رو؟ پرورش میدن اونها رو. Good teachers identify the talents of their students and nurture them و پرورش میدن اونها رو. 7. This evidence یعنی شواهد و مدارک. This evidence seems to blah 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 with the findings from previous studies. میگه این شواهد چیان با اون چیزایی که در مطالعات قبلی پیدا کردیم؟ در تضادن. This evidence seems to conflict with the findings from previous studies. خب 8 رو میخونم. میگه I am writing in blah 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 to the job advertisement یعنی advertisement یعنی تبلیغات in yesterday's paper. خب میگه I am writing in relation to من دارم مینویسم در رابطه با اون تبلیغ شغلی که شما در روزنامه کردید دیروز، در اون روزنامه دیروز کردید. خب میگه I am writing in relation to the job advertisement in yesterday's paper. خب بچه ها این بالا یه error warning هست، یه قسمتی داره نمیشه error warning. گوش کنید. میگه note the following common errors. میگه که اینا ارورهای خیلی رایجی هن. حواستون باشه. I am writing in relation to or in relation with your job advertisement. میگه که من دارم در رابطه با اون تبلیغ شغل شما می نویسم، اون موقعیت شغل شما که تبلیغش کردی می نویسم. پس میگیم in relation to یا in relation with، not in relation of. بچه حواستون باشه ها، این خیلی مهمه. in relation to یا in relation with رو باید به کار ببریم، نه in relation of. بعد گفته my relationship with my parents is very strong. اما برای relationship with رو به کار میبریم. یه ارتباطم با parents هم خیلی محکمه. my relationship with not my relation with my parents. my relationship. بچه ارتباط بین دو نفر relationshipه، نمیتونیم بگیم relation. بین دو انسان، دو نفر relationshipه، بین دو نفر relationshipه. ولی اونجا relation رو چرا به کار برده؟ چون ارتباط بین دو نفر نیست. میگه I am writing in relation to، در رابطه با اون تبلیغ شغلت. ارتباط عاطفی نیست، ارتباط بین دو نفری نیست. اون داره میگه در رابطه با اون تبلیغ شغلت دارم می‌نویسم، پس ریلیشن رو به کار میبره. خب وکابولری نوت بعدی خیلی مهمه. میگه note these collocations with the word relation. اینجا هر چی که نوشته کالوکیشن هایی که با ریلیشن به کار میره. بچه‌ها همه رو حفظ کنید، خیلی خوبن. کالوکیشن هایی که با ریلیشن به کار میره. میگه verbs build a relationship یعنی یه رابطه رو ساختن. این یه کالوکیشنه. build a relationship یه رابطه رو ساختن. develop a relationship یه رابطه رو توسعه دادن. develop a relationship یه رابطه رو توسعه دادن. establish a relationship یه رابطه رو ساختن. establish a relationship. form a relationship بازم یعنی یه رابطه رو ساختن. form a relationship. have a relationship یه رابطه داشتن.
have a relationship یه رابطه داشتن. بچه همه اینا کالوکیشنه و نمره بیاره توی آزمون آیلتس، چه توی اسپیکینگ آیلتس، چه توی رایتینگ آیلتس، چه توی آزمون آیلتس آکادمیک، چه توی آزمون آیلتس جنرال. خب adjectives میگه a close relationship یعنی یه رابطه نزدیک، close relationship. a long standing relationship یه رابطه طول کشیده، a long standing relationship. a working relationship یه رابطه کاری، working relationship. a successful relationship یه رابطه موفق، a successful relationship. خب prepositions در مورد حروف اضافه داره صحبت میکنه، میگه a relationship with someone یعنی وقتی میخوای بگی با یه شخصی در رابطه هم باید بگی with. preposition یا حرف اضافهش with. a relationship with someone. گفته a relationship between two things or people. پس a relationship with someone, a relationship between two things or people, not relationship to someone. حواستون باشه با یه شخص میخواین بگین ارتباط دارم میگین a relationship with someone. با دو تا شخص، ارتباط بین دو تا شخص یا دو تا چیز میشه relationship between two things or people. خب اینم vocabulary نوت کتاب vocabulary for IELTS یونیت اول. حالا 3.1 رو میایم میخونیم. میگه که compound nouns match the words in box A with the words in box B. To make 10 compound nouns you will need to use some words more than once. خب بعد این کلمات رو کنار هم قرار بدیم که اسمای ترکیبی بسازیم. خب بچه ها نگاه کنید، مثلا اولیش گفته اکتیو. خب پایین رو نگاه کنیم چی بهش میخوره؟ اکتیو رول یعنی نقش فعال. اکتیو رول این یا کالوکیشنه بچه، اینا همه کالوکیشنن، اینجا میخوایم کالوکیشن بسازیم. اکتیو رول یعنی نقش فعال، یه کالوکیشنه. فامیلی، فامیلی با چی به کار میره؟ فامیلی گادرینگز یعنی جمع خانواده. فامیلی گادرینگز جمع خانواده. maternal بچه ها maternal instinct یعنی غریزه مادری. maternal یعنی مادری. paternal یعنی پدری. maternal به instinct میچسبه. maternal instinct یعنی غریزه مادری. instinct یعنی غریزه. maternal یعنی مادری. maternal instinct یعنی غریزه مادری. sibling الان خوندیم sibling rivalry یعنی رقابت خواهر و برادری، چشم و همچشمی خواهر و برادری. sibling rivalry این همه کالوکیشنه. stable بچه stable upbringing بچه upbringing یعنی تربیت. upbringing یعنی تربیت. stable upbringing یعنی تربیت پایداری، تربیت درست و حسابی خوب. stable upbringing بچه اینا همه کالوکیشنه، حفظشون کنید. extended بچه extended family بچه extended family یعنی چی؟ بعدیش هم بخونیم immediate هم باز به فامیلی میچسبه. یه extended family داریم، یه immediate family داریم. بچه immediate family به چه خانواده ای میگن؟ immediate family اگر ازدواج کردین immediate family شما میشه همسر و فرزندانتون، یعنی به اون خانواده نزدیکی که دارین باهاشون زندگی میکنین به اونا میگن immediate family. اگر ازدواج کردین همسر و فرزندان شما میشن immediate family شما. اگر مجرد هستین و ازدواج نکردین خواهر برادر و پدر مادرتون میشن immediate family شما. پس اون خانواده‌ای که خانواده نزدیک شماست و دارین باهاش زندگی میکنین immediate family. خواهر و برادر و پدر و مادر immediate family شما. اگر ازدواج کردین همسر و فرزندانتون immediate family شما. اما extended family چیه؟ extended family شامل پدر بزرگ، مادر بزرگ، خاله، عمو، عمه، دایی، کازین، همه اینا میشه. extended family شامل عمو، خاله، پدر بزرگ، مادر بزرگ، کازین و همه اینا میشه. خب
بعدی میگه physical. فیزیکال به چی بچسبه؟ هم میتونیم بگیم فیزیکال رول یعنی نقش فیزیکی، فیزیکال رول نقش فیزیکی، هم میتونیم بگیم فیزیکال ریزمبلنس یعنی شباهت فیزیکی، ریزمبلنس یعنی شباهت، فیزیکال ریزمبلنس یعنی شباهت فیزیکی. خودش هم گفته بعضی کلماتو میتونید چند بار استفاده کنید. striking، striking یعنی خیلی برجسته است، خیلی قابل توجه. striking میتونیم striking رو با ریزمبلنس هم به کار ببریم. striking resemblance یعنی یک شباهت قابل توجه، یک شباهت برجسته. striking resemblance. بچه همه اینا کالوکیشنه، همشون در مورد فامیلی، در مورد ریلیشنشیپ، در مورد فرندز میتونین استفادهشون کنین. اینا رو خیلی خوب بخونین این کالوکیشن ها رو بچه ها. خب تمرین بعدی 3.2 1b گفته think about your answers to these questions then listen to a student's answer and take the phrases you hear in 3.1. بچه این لیسینینگ 3 تا سوال پرسیده و شما باید بهش گوش کنید بعد اینا رو جواب بدین، یا اینکه میتونید قبل از گوش دادن خودتون جواب بدین. به هر حال لیسنینگ من میرم، شما خودتون اینو اول گوش کنید، به متن انتهای کتاب اول مراجعه نکنین، خودتون حتما 2 بار اینو گوش کنین بعد به متن انتهای کتاب مراجعه کنین. خب من الان میرم متن انتهای کتابو میارم که با هم دیگه کارش کنیم. خب بچه ها متن انتهای کتاب، متن اون لیسنینگا تمرین 3.2 بود 1b. من میخونم براتون، شما گوش کنید قبل از اینکه به این مراجعه کنید بعد بیاین اینجا. خب تیچر میگه tell me about your family. در مورد خانوادت به من بگو. Student: well, my immediate family is relatively small. بچه الان immediate family رو بهتون توضیح دادم دیگه، گفتم اون خانواده نزدیکی هستش که داریم باهاش زندگی میکنیم، خواهر، برادر، پدر، مادر، اگر هم ازدواج کردین همسر و فرزندانتون. خب اینجا میگه well my immediate family is relatively small یعنی اون خانواده نزدیکم کامل به طور نسبی relatively به طور نسبی کوچیکه. خب small. just my parents, my 2 brothers and me. فقط پدر مادرم، 2 تا برادرم و من. But both of my parents come from very large families. So my extended family is very large. بچه extended family رو هم توضیح دادم. گفتم extended family عمو، عمه، دایی، خاله، کازین، به همه اینا میگن. گفته پس extended family من خیلی بزرگه. I have 25 cousins. Our family gatherings are pretty chaotic. بچه family gathering هم یه کالوکیشن بود که بهتون گفتم یعنی جمع خانوادی ما. Our family gatherings یعنی جمع خانوادی ما are pretty chaotic. بچه chaotic یعنی بی نظم. chaotic یعنی بی نظم. بچه ببینید خواسته بگه خیلی بی نظمه، از واژه خیلی رو pretty استفاده کرده. پس حواستون باشه این pretty رو خیلی جا میتونید استفاده بکنید، همیشه چیز ثابتی استفاده نکنید واسه گفتن خیلی. اینجا گفته our family gatherings are pretty chaotic خیلی بی نظمه. but fun. We're a very close-knit family. ما یه خانواده خیلی نزدیک به هم هستیم. close-knit. بچه close-knit family یه کالوکیشنه. close-knit family یعنی خانواده‌ای که خیلی به هم نزدیکن، خیلی هوای همو دارن، سپورتیون، هلپن، به هم دیگه کمک میکنن، اینجوری به اینا میگن close-knit family. پس میگه we're a very close-knit family. ما یه خانواده‌ای که خیلی به هم نزدیکیم. این یه کالوکیشن close-knit family. even though با این حال، با اینکه we don't live together anymore، با اینکه دیگه با هم زندگی نمی کنیم، the family ties are still very strong. بچه family ties، tie یعنی رابطه، family tie یه کالوکیشنه یعنی رابطه خانوادگی. the family ties are still very strong. هنوز اون رابطه خانوادگیمون خیلی محکمه. when we were little، وقتی که ما کوچیک بودیم، there wasn't very much sibling rivalry between us.
بچه sibling rivalry گفتیم چشم و همچشمی خواهر برادری، رقابت خواهر برادری که گفتیم collocation. sibling rivalry میگه وقتی ما کوچیک بودیم رقابت و چشم و همچشمی خواهر برادری زیادی بینمون وجود نداشت. I think it's because we had a very stable upbringing. من فکر میکنم به خاطر اینی که ما تربیت خیلی خوبی داشتیم. stable upbringing، یه تربیت پایدار داشتیم. اینم یه collocation بچه ها. stable upbringing. Both of my parents played a very active role in our school life. بچه گفتیم active role یه collocationه، یعنی نقش فعال. میگه هر دوتای پدر و مادرم نقش فعالی توی زندگی مدرسه ایمون school life and our home life و زندگی خونمون داشتن. بچه active role خیلی مهمه. play ساختارش چیه؟ گفته play a very active role. to play an active role خیلی مهمه بچه، این ساختار رو حفظ کنید. to play an active role برای رایتینگ هم حتی میتونید ازش استفاده بکنید. to play an active role یا مثلا to play an important role، حتما نباید اکتیو باشه. to play an important role، to play an active role. اینو حفظ کنید این ساختار رو. play an active role، play an important role. خب بعد میگه and they taught us to resolve our conflicts in a very fair way. به ما آموختن، به ما یاد دادن که حل کنیم کانفلیکت، برخوردهای بین خودمون رو در یه راه عادلانه‌ای، به شیوه منصفانه‌ای. fair way، شیوه منصفانه‌ای. I consider myself very lucky. بچه یعنی چی؟ I consider myself very lucky یعنی I think I am lucky. I consider myself very lucky یعنی I think I am lucky. حتما نباید این باشه، این ساختاره. میگه I consider myself hard working یعنی I think I am hard working. بچه این ساختار خیلی مهمه. I consider myself bla bla bla. I consider myself bla bla bla. خیلی مهمه. I consider myself very lucky. I consider myself hard working یعنی I think I am اون چیز، lucky، hard working، هر چیزی. پس این ساختار رو هم حفظ بکنیم. بچه توی آزمون آیلتس، چه آزمون آیلتس جنرال و چه آزمون آیلتس آکادمیک، اگر میخواین نمره خوبی بگیرید باید از اینجور ساختارها استفاده کنید. همینجا همین ساختارهایی که بهتون میگم و حفظش کنید. خب سوال بعد تیچر میگه Who are you most similar to in your family؟ توی خانواده‌تون تو بیشتر به کی شبیهی؟ استودنت میگه Well, you can see a very clear family resemblance between my brother and me. بچه family resemblance یه کالوکیشنه. family resemblance یه کالوکیشنه یعنی شباهت خانوادگی. میگه شما میتونی شباهت خانوادگی بین من و برادرم ببینی. But everyone tells me that the physical resemblance. بچه physical resemblance هم یه کالوکیشنه. physical resemblance یعنی شباهت فیزیکی. Between me and my maternal grandmother. بین من و مادر بزرگ مادریم. بچه ببینید grandmother رو آورده یعنی مادر بزرگ. میخوایم بگیم مادر بزرگ مادریم، قبلش مترنال میاریم یعنی مادری. maternal grandmother یعنی مادر بزرگ مادری. maternal grandfather یعنی پدر بزرگ مادری. حالا چجوری بگیم مادر بزرگ پدری؟ باید به جای maternal بگیم paternal. paternal grandmother یعنی مادر بزرگ پدری. paternal grandfather پدر بزرگ پدری. پس maternal و paternal به عنوان مادری و پدری به کار میره. گفته my maternal grandmother یعنی مادر بزرگ مادریم is very striking. striking یعنی خیلی قابل توجه، خیلی برجسته است. میگه شباهت فیزیکی بین من و مادر بزرگم خیلی برجسته است، خیلی قابل توجه. sadly متاسفانه I never got to meet her because she died before I was born. من هیچ وقت ندیدمش چون او مرد قبل از اینکه من به دنیا بیام. But I've seen photographs of her at my age. عکسایی توی سن من ازش دیدم. And we're quite alike. بچه alike یعنی یکسان، یعنی شبیه. We're quite alike یعنی کاملا به هم شبیهیم. We're quite alike کاملا به هم شبیهیم. Other than that
به غیر از این I think I have my father's temperament. بجا temperament یعنی خلق و خوی. I have my father's temperament. من خلق و خوی پدرمو دارم. We're both very stubborn. ما هر دومون خیلی لجبازیم. بچه stubborn یعنی لجباز. We're both very stubborn. ما هر دومون خیلی لجبازیم. But thankfully اما خدا رو شکر thankfully یعنی خدا رو شکر but thankfully اما خدا رو شکر I also inherited his mathematical brain. من همچنین مغز محاسباتی و ریاضی اون رو به ارث بردم. خب ادامش سوال بعد تیچر میگه and what do you think it takes to be a good parent. بچه میگه what do you think it takes to be a good parent. بچه it takes to be یعنی it takes to be یعنی what are the elements یعنی چه عواملی باعث میشه یه پرنت خوب باشی. What do you think it takes to be a good parent. فکر میکنی چه عواملی باعث میشه که یه پرنت خوب باشی. It takes to be یعنی what are the elements. اون element ها اون عوامل چیا هستن. میگه well I don't think just anyone can be a good parent. Not everyone has the right instincts. Instincts از غریزه. Right instincts یعنی غریزه درستی. میگه هر کس غریزه درستی نداره. Right instincts. پس instincts یعنی غریزه. I think I have a very strong maternal instincts. میگه من فکر می‌کنم من غریزه مادری خیلی قوی دارم. بچه‌ها maternal instinct یعنی غریزه مادری. Because I love taking care of small children. من عاشق نگهداری از بچه‌های کوچیکم. So I hope to become a mother one day. من امیدوارم که یه روزی مادر بشم. I think it takes a great deal of patience and love. بچه‌ها a great deal of یعنی مقدار زیادی. A great deal of یعنی مقدار زیادی. میگه من فکر میکنم اون مقدار زیادی patience یعنی صبر and love و عشق میخواد. خب بچه ها متن لیسنینگ رو خوندیم. برگردیم به صفحه 10 تمرین 3.3 گفته listen again and find the words that match these definitions. خب بعد از اون کلماتی که یاد گرفتیم اینجا استفاده کنیم. 1. Caring and supportive. بچه ها caring and supportive کسی که سپورت میکنه شما رو، کسی که مراقب شماست. کلمش چی میشه؟ close knit. بچه ها داشتیم گفتیم close knit فامیلی خانواده‌ای که سپورتیو هلپینگه. close knit پس one میشه caring and supportive میشه close knit. 2. The emotional connection between people or places. یکی اون رابطه عاطفی بین مردم یا مکانها حتی. گفته چی میشه؟ خب ما داشتیم رابطه چند تا کلمه داشتیم. یکی باند به معنی رابطه بود، یکی تای به معنی رابطه بود. family tie close bond. پس تو میشه تای میشه باند. 3. similar یعنی شبیه. کلمات زیادی داشتیم. یکیش alike بود یعنی یکسان یعنی شبیه. similar پس میشه alike. 4. your nature or character میگه شخصیت شما. شخصیت چی داشتیم؟ temperament خلق و خوی temperament. 5. determined to an unreasonable degree میگه که determined to an unreasonable degree میشه چی؟ stubborn یعنی لجباز. stubborn لجباز. 6. handed down through a family. handed down through a family یه چیزی که از یه خانواده handed down میره یعنی چی؟ یعنی inherited به ارث میرسه. handed down through a family میشه inherited یعنی به ارث رسیدن. خب بچه ها صفحه بعدی تست پرکتیس. خب اینجا هم یه لیسنینگه بچه ها. گفته که تست تیپ you may not hear exactly the same words as you see on the question paper. گفته شما ممکنه توی این لیسنینگ دقیقاً کلماتی که توی این کاغذ رو نشنوین. So you need to listen for paraphrases یعنی شما باید خوب گوش کنید فقط به کلمات توجه نکنید. ممکنه فقط اون کلمات نباشن. If you miss an answer go on
go on to the next one. میگه اگه یه جوابی رو از دست دادی متوجهش نشدی برو بعدی. بچه دقیقاً لیسنینگ آیلتس اینجوریه ها. دقت کنید چی داره میگه. Remember that the questions are in the same order as the follow information in the recording. میگه که حواستون باشه سوال ها به همون ترتیبیان که داره اون اطلاعات رو توی لیسنینگ میده، یعنی ترتیبشون قراقاتی نیست، به ترتیب داره در مورد اون چیزا صحبت میکنه. For notes completion items make sure you stick to the word limit given and check your spelling at the end. بچه word limit خیلی مهمه. مثلا به شما میگه که اینجا گفته که نگاه کنید complete the form below using no more than 2 words and or a number for each answer. word limit خیلی مهمه. میگه توی هر جای خالی بیشتر از 2 کلمه ننویسین. No more than 2 words. بیشتر از 2 کلمه ننویسین. And a number. یعنی میتونی 2 کلمه و یه دونه عدد بنویسی. 2 words or a number. یا میتونی 2 تا کلمه بنویسی یا یه دونه عدد بنویسی. پس چند حالت داریم. یا 2 تا کلمه میتونی بنویسی، یا 2 تا کلمه با یه عدد میتونی بنویسی، یا کلاً یه دونه عدد میتونی بنویسی، یا 2 تا کلمه و یه دونه عدد میتونی بنویسی. پس حواستون باشه به ورد لیمیت، خیلی حواستون باشه. بچه‌ها این فرمیه که جلوی شما گذاشته. اول شما برای لیسنینگ قبل از اینکه شروع کنید لیسنینگ گوش بدید بعد این فرمو بخونید. نگاه کن نوشته عنوانش Scott Child Care Center Enrollment Form. Enrollment یعنی ثبت نام، میگه فرم ثبت نام مرکز نگهداری از کودکان اسکات. خب پرسونال دیتیلز ساین پست داره. بچه به اینا میگیم ساین پست. پرسونال دیتیلز یعنی میدونیم در مورد چی میخواد صحبت کنه، در مورد اطلاعات شخصی. اولش گفته فامیلی نیم که جوابشو داده، گفته چایلدز فرست نیم، پس باید توی لیسنینگ به دنبال این باشین که فرست نیم چایلدو بشنوین اینجا بنویسین. دومی گفته ایج، باید سن اون بچه رو بنویسین. سومی برثدی، پس باید یه تاریخ رو بشنوین بچه‌ها، تاریخ تولدش رو میخواد بگه. بچه اینجوری باید به لیسنینگ گوش بدین. اول باید بخونین، بدونین چی رو قراره بشنوین، دنبال چی بگردین، بعد گوش بدین. حواستون باشه همیشه، حتی توی آزمون آیلتس هم همینطوره. اول باید بخونین، بدونین قراره در چی رو بشنوین. تاریخ میخواین بنویسین، شما سن نیاز دارین، عدد نیاز دارین، اسم نیاز دارین، چی نیاز دارین. اول باید بخونین بعد گوش بدین. چهارمی میگه other children in the family، میگه بچه دیگه ای تو اون خانواده. a brother aged یعنی سن برادرش هم اینجا میگه، پس یه عدد باید بشنوین. address یا آدرس باید بشنوین. emergency خب این که خودش عددشو گفته. relationship to child یه رابطه با اون بچه، یه شخصی یه رابطه‌ای داره با اون بچه، ببینم چیه، چه نسبتی با اون بچه داره، یه نسبت باید بشنوین. خب ساین پست بعدی گفته development. بچه این ساین پستا باعث میشه که شما بدونین که الان اون تیکه بالا دیگه تموم شد، باید بیاین اینجا. یعنی اگر مثلا یه جواب از دست دادین با این ساین پسته میفهمین که دیگه تموم شد و اون از دست دادین و باید به فکر بقیهش باشین. این خیلی خوبه. development میگه has difficulty during the day، خب چه مشکلی داره در طول روز، قراره مشکل رو بشنوین. is able to something herself یا قادری یه کاری رو انجام بده. ساین پست بعدی میگه child care arrangements، اون قرارای اون زمانایی که قرار اون بچه رو بیاره. میگه days required، چه روزهایی میخواد اون بچه رو بیاره. ببین 2 تا روزه، لاب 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 and لاب لاب لاب، 2 تا روز رو باید اینجا بنویسین. پیک اپ تایم، چه زمان قراره بیاد دنبالش. پس ببینید اینا، اون اولی باید روز، 2 تا روز رو بنویسین، دومی تایم باید بنویسین بچه‌ها. خب خودتون به این لیسنینگ گوش بدین، اینو جواب بدین. خب تا من برم اون اسکریپتشو واسهتون بخونم و ترجمه کنم. خب بچه‌ها اسکریپتشو آوردم صفحه 157. خب شما گوش دادین، جواب دادین، حالا من براتون میخونم و ترجمه میکنم. Recording 1C. Narrator یعنی راوی، یعنی اون گوینده. You will hear the director of a child care center talking to the parent of a new child. میگه شما صحبت مدیر یه مرکز نگهداری از کودکان رو با پرنت یکی از بچه جدید دارین میشنوین. خب اولی
director یعنی مدیر. میگه good morning به بچه این تلفنیه ها، دارن تلفنی با هم صحبت میکنن. میگه good morning my name is Bob Ferguson and I'm the director of Scott Child Care Center. میگه اسمم اینه و من مدیر مرکز نگهداری از کودکان هستم که اسمش اسکاته. مادر چی میگه؟ میگه good morning I'm Sally Collin I made an appointment to enroll my daughter. بچه ها ببینید میگه appointment یعنی قرار ملاقات. میخواد بگه بهش من یه قرار ملاقات دارم برای ثبت نام دخترم. چجوری میگه قرار ملاقات دارم؟ made an appointment. بچه ها make appointment یه کالوکیشنه. به زمان گذشته اینجا تبدیلش کرده شده made an appointment. پس این ببینید داره کالوکیشن استفاده میکنه. I made an appointment to enroll my daughter. من یه قرار ملاقات داشتم برای ثبت نام دخترم. enroll یعنی ثبت نام. Director, that's right. I've got the application form right here. Now, first I need some personal details. بچه ببینید اونجا ساین پست پرسونال دیتیلز داشتیم. اینجا هم داره میگه اول از همه من نیاز دارم یه سری اطلاعات شخصی رو، جزئیات شخصی رو، personal details. So the family name is Colleen. Is that right? بچه تا میگه now first I need some personal details شما سریع باید اون ساین پست personal details و حواستون باشه شروع کنید دیگه. جوابا از اینجا داره شروع میشه. خب میگه که فامیلی شما کالین بود درسته؟ اونم میگه that's right. خب اون کالین خودش هم نوشته بود. حالا میگه now what about your daughter? What does she like to be called? میگه که در مورد دخترت اون چی دوست داره ما صداش بزنیم. میگه oh her name is Alexandra but we all just call her Alex A-L-E-X. میگه اما ما هممون الکس صداش میزدیم و بعدم اسپلش کرده A-L-E-X. Great. As you know, we organized the children into different age groups. میگه همونطور که میدونیم ما بچه ها رو توی چند گروه سنی متفاوت دسته‌بندی میکنیم. There's the babies group میگه گروه بیبی بچه ها. اون بچه کوچیک منظورش نوزادانه. The toddlers بچه toddlers یعنی کودک نوپا. toddler کودک نوپا. The toddlers یعنی کودکان نوپا. Aged 2 to 3 گفته سنشون بین 2 تا 3 ساله. And the preschoolers یعنی پیش دبستانی ها. They're aged 4 to 5 که سن اونها 4 تا 5 ساله. How old is your daughter? Mother میگه well she'd go into the toddler group. اون باید بره توی گروه toddler نوپا. She's just turned 3. بچه ها میگه she's just turned 3 یعنی تازه رفته تو 3 سالگی. turned یعنی رفته. just turned تازه رفته تو 3 سالگی. And we always like to make a note of our children's birthday so we can celebrate it all together if they are at the center on that day. میگه که و ما همیشه تاریخ تولد بچه ها رو می نویسیم که اگه اون روز توی اون مرکز بودن ما جشن بگیریم با هم دیگه. When was she born? خب تاریخ تولدش رو میخواد بگه. میگه the 8th of November 8 نوامبر. The 8th of November 8 نوامبر. Fine. And we also find it's a great help to know about siblings. میگه کمک خیلی بزرگیه که در مورد siblings خواهرها و برادراش بدونیم. Sometimes a problem at the center can be related to problems with a sibling. یه بعضی وقتا مشکلی که توی مرکز دارن مرتبط به مشکل با اون خواهر یا برادرش. Does she have any brothers or sisters? او هیچ خواهر و برادری داره؟ میگه yes, a brother, Fraser. He is 2 years older. او 2 سال بزرگتره. He is 2 years older. او 2 سال بزرگتره. اونم دایرکتورم میگه so that would make him 5. Is that right? میگه پس اون 5 سالشه. درسته؟ میگه yes, that's right. میگه fine. Now we also need a contact address. آدرس میخواد. Where do you live? کجا زندگی میکنید؟ خب میخواد آدرس رو بگه. میگه it's 108 Park Road
108 بچه‌ها پلاکشه. ببینید از آخره، آدرس انگلیسی از آخره. اول پلاکو میگه، پارک رود، بعد اسم خیابونشو میگه. That's P-A-R-K Maidstone. ببینید از آخر به اول گفته. Good. Now last of all یعنی آخر از همه. last of all آخر از همه. We need a telephone number we can call if there are any problems. میگه شماره تلفن میخوام اگه مشکلی پیش اومد زنگ بزنم. Oh well I'll be at work and so will my husband. من سر کار میرم همچنین شوهرم. ببینید همچون خواسته بگه همچنین شوهرم گفته که so will my husband. I'll be at work and so will my husband. So the best number to call is 7467889. ببینید بعد شماره رو گفته. بعد گفته right and is that a close relative. میگه اون قوم نزدیکتونه، خویشاوند نزدیکتونه. close relative. میگه yes it's my mother-in-law's number. بچه mother-in-law یعنی مادر همسرم. mother-in-law یعنی مادر همسرم. Yes it's my mother-in-law's number. این شماره مادر همسرمه. دایرکتور میگه we prefer to make a note of how the person is related to the child. میگه ما ترجیح میدیم اینجوری بنویسیم که اون شخص چه نسبتی با بچه داره. So I write down grandmother. بنابراین من می‌نویسم اون grandmotherشه، مادر بزرگشه. Yes that does make more sense. بله این بیشتر قابل فهمه. خب ادامهش چی میگه؟ میگه director now that's all of the personal details. ببینید بچه‌ها ساین پست اینجا به درد میخوره. میگه الان همه personal details رو به من دادی. یعنی تا اون قسمت personal details یعنی تموم شد، میریم قسمت بعد. We also like to try and get a picture of your child's personal development. Can you tell me if there are any specific problems she's having? میگه اگه مشکل خاصی داره به من بگو. For example, does she get on well with other children? بچه‌ها get on well with یعنی کنار اومدن با. Get on well with به خوبی کنار اومدن با. میگه آیا اون به خوبی کنار میاد با بچه دیگه؟ Is sleeping a problem؟ میگه آیا مشکل خوابیدن داره؟ مادرش میگه اوه she gets on well with others. او خیلی خوب با دیگران کنار میاد. I think. But she does have trouble sleeping. مشکل خواب داره. We gave up her daytime nap a long time ago. بچه‌ها nap یعنی چرت. nap یعنی چرت. daytime nap یعنی چرت روزانه. daytime nap یعنی چرت روزانه. میگه we gave up her daytime nap a long time ago. میگه ما ترکش دادیم اون چرت روزانه‌شو خیلی وقت پیش. میگه that's good to know. I'll make a note of that. She can just have some quiet time while all the others are resting if she likes. خب that should be fine. She enjoys drawing quietly. Right now, what about other skills? در مورد مهارت‌های دیگه‌اش. We occasionally take the children swimming. Occasionally یعنی گاه و بیگاه. Occasionally یعنی گاه و بیگاه. میگه ما گاه و بیگاه بچه‌ها رو میبریم که شنا کنن. Fully surprised of course. خیلی سورپرایز میشن. And we only go in a paddling pool as we don't expect them to swim by themselves. میگه انتظار نداریم که اونا خودشون شنا بکنن. By themselves yet. هنوز خودشون شنا کنن. Does your daughter need a lot of help getting dressed? میگه آیا دختر شما برای لباس پوشیدن نیاز به کمک داره؟ میگه no, not at all. نه اصلاً. In fact, she's been able to get dressed in the mornings. او قادره تواناست که لباساشو در صبح‌ها خودش بپوشه. For over a year. For over a year یعنی بیشتر از یک ساله. For over a year now. So no problems there. بنابراین مشکلی وجود نداره. That must be a big help for you. Now what about the childcare arrangements? ببینید بچه این هم یه ساین پست دیگه بود که داشتیم ما childcare arrangements. اینجا میفهمیم که اطلاعات قبلی تموم شده، باید بریم ساین پست بعدی. Are there any specific days you require? میگه که well I work Monday to Wednesday but my mother-in-law
has agreed to look after her on Wednesdays. میگه اما مادر همسرم پذیرفته که ازش مراقبت کنه، look after ازش مراقبت کنه چهارشنبه ها on Wednesdays. So does that mean that you will just need Monday and Tuesday for now? گفته این به این معنی که شما دوشنبه و سه‌شنبه فقط نیاز دارید؟ میگه that's right. And what about the pick-up time? میگه در مورد زمانی که میای دنبالش چی؟ میگه we offer extended hours for parents who work a great distance away. میگه چندین ساعت رو به پرنتس پیشنهاد میدیم برای اینکه به پرنتسی که محل کارشون دوره از اینجا. میگه I work until 3 o'clock but it takes me about half an hour to drive home. میگه من تا ساعت 3 کار میکنم، نیم ساعت هم طول میکشه که تا خونه رانندگی کنم. So ideally I'd like to pick up her at 4 if that's okay. میگه ساعت 4 میخوام بیام دنبالش. That will be fine. Now is there any other information you would like to? خب بچه ها لیسنینگ تموم شد، برگردیم به اون فرمی که داشتیم اونو با هم کامل کنیم. خب بچه ها برگشتیم صفحه 11 با استفاده از چیزی که لیسنینگ که خوندیم و گوش کردیم بعد اینو کامل کنیم. خب پرسونال دیتیلز دیدین بچه ها ساین پوستا رو خودش هم توی متنش میگفت باید گوش کنیم اون ساین پوستا رو بشنویم که بدونیم کجا داره صحبت میکنه و کجا رو باید جواب بدیم. فامیلی نیم رو که خودش نوشته کالین. child's first name اسم بچه، اسم کوچیکش فرست نیمش که گفت الکس، گفت الکساندراست بهش میگیم الکس، حتی اسپلش هم کرد ALEX، پس وان میشه الکس. ایج چند سالش بود؟ گفت 3 یعنی 3 سالشه 3. birthday تاریخ تولدش چی بود؟ گفت 8th of November. بچه شما آوشو نباید اینجا بنویسین، باید بنویسین 8 رو می نویسین، نوامبر هم می نویسین 8th November 8 نوامبر، چون گفته ورد لیمیت رو حواستون باشه 2 کلمه بیشتر نباید باشه. other children in the family a brother aged گفت بقیه یه برادر داشت که گفت چند سالشه؟ گفت 5 سالشه 5، پس چهارمی رو باید 5 بنویسیم. آدرسش رو گفت پلاک 108 108 پارک رود، پس حواستون باشه 108 یک کلمه حساب میشه، یه عدده، پارک رودم یه دونه است. خب امرجنسی رو که خودش نوشته relationship to child میگه نسبت اون شخص با فرزند چی بود؟ مادر بزرگش بود. grandmother مادر بزرگش بود. بعد اومد development گفت has 7 رو میخونم، میگه has difficulty during the day مشکل روزانش چی بود؟ sleeping بود دیگه، پس 7 میشه has difficulty sleeping during the day. 8 is able to herself قادر بود چه کاری انجام بده؟ لباس بپوشه، پس 8 میشه is able to get dressed herself قادر بود که خودش در لباس بپوشه get dressed. خب ساین پست بعدی child care arrangements days required چه روزایی نیاز داشت؟ 2 روز بود Monday and Tuesday. pick up timeش چقدر بود؟ چه ساعتی بود؟ 4 گفت ساعت 4 میام، گفت ساعت 3 کارم تموم میشه، نیم ساعت طول میکشه تا خونه رانندگی کنم، پس ساعت 4 میام دنبالش، پس پیک اپ تایمش ساعت 4 بود. بچه های یونیت اول کتاب vocabulary for IELTS تموم شد. این کتاب vocabulary for IELTS بچه گفتم برای هر 4 تا مهارتتون عالیه. امیدوارم از این یونیت اول چیزای خیلی خوبی یاد گرفته باشین. کالوکیشن های زیادی داشت، لازمه که چندین بار ویدیو رو ببینین چون کتاب سنگینیه. این کتاب vocabulary for IELTS رو بچه حتما برای آزمون آیلتستون بخونین، چه آزمون آیلتس آکادمیک داشته باشین چه آزمون آیلتس جنرال داشته باشین. کسانی هم که از پایه تا پیشرفته میخوان آزمون آیلتس رو بخونن با این کتاب میتونن شروع بکنن و خیلی کتاب خوبی هستش. بچه چنل رو سابسکرایب کنید، پست ها رو ویدیو ها رو لایک کنید و سوالی هم دارین توی کامنت ها برام بنویسین.